خیلی خوش اومدیم به ویدیو دیگه با من. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه تقسیم بندی لوزی شکل برای بافت مکزیکی رو با هم دیگه یاد بگیریم. اول به این شکل که میبینیم باید از گوش تا گوش تقسیم جدا کنیم. قسمت جلوی سر رو ببندیم که جلوی دستتون نیاد و بعد از پشت سر شروع کنیم به تقسیم بندی. دقیقاً وسط گردن رو باید پیدا کنین و از اون نقطه یه مثلث ایجاد کنین. یعنی خط رویش موهای مشتری هر چقدر که هست وسطش رو پیدا کنین، یه فرق از وسط باز کنین و حالا یه مثلث اون پایین ایجاد کنین. اینکه سایز مثلثتون چقدری باشه بستگی به این داره که میخواین چند تا تقسیم بندی داشته باشین. اگر مثلثتون رو بزرگ بگیرین تقسیم بندیاتون بزرگ میفته و اگر مثلثتون رو کوچیک بگیرین تقسیم بندیاتون کوچیک میفته. یعنی اولین شکلی که دارین درست میکنین، یعنی مثلث اولیه، تعیین کننده اندازه و حالت لوزی های شما هست. به این شکل که دیدین مثلثمون رو درست میکنیم. برای تقسیم بندیمون فقط از آب استفاده میکنیم. اصلا از ژل واکس یا ژل استفاده نکنین، چون این بافتا ماندگاریشون زیاده و موهای مشتریتون به مرور زمان آسیب میبینه. پس فقط از آب استفاده کنین. وقتی اون مثلث اولیه‌مون رو جدا کردیم، حالا از ادامه یکی از ضلعای مثلث تا اون قسمت پشت گوش که تقسیم بندی کردیم یه خط اوریب باز میکنیم به این شکل که دیدین. حالا آب اسپری میکنیم. برای تمیزکاری بیشتر هر خط تقسیمتون رو چندین بار چک کنین که هیچ تار مویی جابجا نباشه و بعد ادامه تقسیم بندیتون رو بدین. اگر می‌خواستین تقسیماتون ریزتر بیفته، اون مثلث اولیه رو اگر کوچیک‌تر می‌گرفتین تقسیم بندیاتون هم نصف این مقدار میشد. حالا شروع می‌کنیم. این خط تقسیمی که باز کردیم و به 3 تا قسمت مساوی به این شکل که می‌بینین تقسیم می‌کنیم. هر قسمتی که جدا کردین رو چک کنین که کاملا تمیز و مرتب باشه و بعدش با کش تقسیماتون رو ببندین. برای طرف دیگه سرم دقیقاً دوباره باید همین کارو بکنیم. از ادامه اون مثلث اولیه که جدا کردیم شونه تقسیممون رو میذاریم و تا پشت گوش تقسیم اوریب شکل باز میکنیم. و دوباره مثل طرف دیگه سر این سمت هم به 3 تا قسمت مساوی تقسیم میکنیم و با کش میبندیمش. فقط حواستون باشه خطایی که دارین تقسیم میکنین کاملا صاف باشن و عرض دو طرف تقسیم بندیاتون هم با هم دیگه برابر باشه. یعنی یه طرف تقسیماتون کوچیک نباشه یه طرف بزرگ. هر دو طرف باید با هم دیگه هم اندازه و مساوی باشن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم با لایک و کامنتتون ازش حمایت کنین. اگرم به محتوای چنلمون که بافت مو هست علاقه دارین حتما چنل رو سابسکرایب کنین که هر روز کلی آموزش جدید میذارم براتون. وقتی میخوایم تقسیم بندی ردیف بعدی رو انجام بدیم دوباره از ادامه اون تقسیم قبلی یعنی اون قسمت پایینی شونمون رو میذاریم، یه خط کج جدا میکنیم و حالا برای این تقسیم بندی های لوزی شکلمون که کوچیکتر هستن هم دوباره از قسمت پایینی کمک میگیریم. انتهای شونمون رو میذاریم در امتداد تقسیم بندی پایینیمون که تمام این خطها با همدیگه در یک راستا باشن و هیچ فاصله‌ای بینشون نباشه و کج و کوله نباشن. برای این ردیف 4 تا تقسیم جدا میکنم. با انتهای شونه تقسیم بندیامو اندازه گیری میکنم که با هم دیگه برابر باشن و بعد هر چند تا که جا داشت تقسیم میکنم. الان دقت کردین از انتهای تقسیم قبلیم شونمو قرار میدم و تا بالای تقسیم باز میکنم و بعد شروع میکنم به تقسیم‌های کوچیک‌تر انجام دادن.
تقسیم بندی پشت سرمون تموم شد و به آخرین دونه تقسیممون رسیدیم، شکلی که ایجاد میشه یه مثلث خیلی بزرگه که ما میتونیم یه مقداری تقسیم بندی کوچیک‌تر ایجاد کنیم. این 2 تا مثلث کوچیک دیگه از کنار اون لوزی وسطی در میاد. اشکالی نداره که اونا شکل لوزی نمیشن. شما حتما این تقسیم بندی رو انجام بدین که شکلاتون منظم باشن. پس حتما اون 2 تا مثلثی که از کنار لوزیتون در میادم جزء تقسیم بندی ها قرار بدین و با کش ببندینش و یه بافت مکزیکی اون قسمت هم بزنین. همطور که میبینیم پشت سر تموم شد و همه لاین ها و تقسیم بندی هم توی یه خط هستن. اگر یه مقداری نامرتبه به خاطر اینکه سرمانکن فرق مشخصی نداره، روی موی طبیعی این کار رو انجام بدین کاملا تمیز و مرتب میشه. حالا میایم سراغ قسمت جلوی سر. این یه تیکه جلوی صورت که رویش موها شکل مشخصی نداره رو ابتدا جدا میکنیم و بعد به 2 یا 3 قسمت با توجه به حجم سر مشتریمون تقسیم بندیش میکنیم. مهم نیستش که این جلو کاملا شکل لوزی یا مثلث نیفته. این قسمت رو به 2 یا 3 قسمت تقسیم میکنیم و بعد ادامه تقسیم بندیمون رو میدیم. دوباره از امتداد تقسیمای پشتی یه خط کج تا فرق وسط باز میکنم و بعد این قسمت رو به 3 یا 4 تا قسمت کوچیک‌تر تقسیم بندی میکنم. هر قسمتی که زدیم با کش میبندیم و کاملا مرتبش میکنیم و بعد میریم سراغ قسمت بعدی. وقتی به قسمت مرکز سر میرسیم دوباره این قسمت هم یه لوزی کامل نمیشه. یه مثلثی اضافه میمونه که اون مثلثی رو جدا تقسیم بندی میکنیم و اون ردیف بغلیش هم به 2 تا قسمت مساوی تقسیم میکنیم. طرف دیگه سرم دقیقاً به همین شکلی که جلوی صورت رو زدین باید تقسیم بندی کنین. همینطور که میبینین من الان تمام سر تقسیم بندی کردم. خیلی مهمه که تقسیماتون همگی با هم توی یه راستا باشن و یک اندازه باشن. حتما به این موضوع دقت کنین. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. حتما نظرتون رو برام راجع به این ویدیو توی کامنت ها بنویسین. توی آموزش بعدی میبینمتون. خداحافظ.